این چیزا رو نداری به قطر همین میره تیکونت. گوشتمو تو سلاخ گیر کرد. حالا هر چی دایناکورد توی بازار دیدی و بنداز دور. چرا؟ چون میخوام تفاوت دایناکوردی که خودمون وارد کردیم و بقیه دایناکوردها بهت بگم. من اینا رو باز میکنم بدون آخرین نکته از همه مهمتره. اصلا هم فالو لایکتون رو نمیخوام اصلا. خب همینطور که مشاهده میکنید برای جنسی که داخل بازار به صورت عمده است و قیمتش یه مقدار پایین‌تره، هیچ مشخصات خاصی اینجا نیستش. فقط یه پی ام هزاری که اونم به صورت مهر کوبیده شده. ولی جنسی که ما داریم عرضه میکنیم و وارد کردیم تمام مشخصات روی کارتون هستش و همه چاپ با کیفیت و جنس خود کارتونم اینو یادم رفت بگم که حتی کارتونم حاوی اعتباره. بسیار مقاوم و با کیفیته. خب دایناکورد خودمون رو باز کردیم و میریم سراغ دایناکورد داخل بازار. میرسیم به محتویات داخل باکس که یک کاپ، دفترچه راهنما هستش که با اینا خیلی کاری نداریم. میرسیم به آلیاژ درها. جنسی وارد کردیم یه مقدار زخمتش بیشتره، دوامش بیشتره، ولی خب جنسی داخل بازار هستش یه مقدار ضعیف‌تره. و گیره ها این خیلی مهمه چون بیشترین موزلی که دارم برای درهاش برای گیره هاشه که این جنسی وارد کردیم زخامتش بیشتره، دوامش بیشتره، گیرتر میشینه، ولی خب این کار یه مقدار ضعیف‌تره. مدل فونت کاری که داخل بازار هستش فاصله بینش خیلی بیشتره، ولی مدلی که ما وارد کردیم به اصلی خیلی شبیه‌تره. و رنگ بک‌گراند کار جنس اصلش ببینید رنگش به توسی روشن میزنه و خیلی تیره نیستش، ولی این کاری که داخل بازار هستش یه مقدار تیره تره، یه رگایی به زیتونی داره. جنسی داخل بازار هستش کنار LEDش اگر توجه کرده باشید که خط سفید داره که نشانه LED نامرغوبه، ولی این کاری که ما وارد کردیم اگر توجه بکنید هیچ خطی نداره. آقا تا اینجای کار اومدیم که بگیم گرید یک حرف مفتی بیش نیستش، چون توی چین شما هر چقدر که پول بدی آش می‌خوری. و یه راه تشخیص دیگه‌ای که داری برای جنس بهتر ضمانت و گارانتیه که خود وارد کننده برات گذاشته تهیه کرده. جنسی که داخل بازار هستش 12 ماه گارانتی داره و جنسی که ما وارد کردیم 18 ماه گارانتی کتبی. دیگه باید فالو کنی.